سلام، من امیر ارسلانم. اینجا تراولس ادونچر یا حس ما جنگی سفره. امروز اومدیم نکات مخفی در مورد پل خاجو بگیم تا آخر ویدیو با ما باشید که قرار سورپرایز. این پل یه ویژگی بسیار منحصر به فردی که داره اینه که کاملا قرینه ساخته شده. عنوان محافظان پل خاجو ساخته شده. بعد در دوره شاه عباس دوم میان این پل رو خراب میکنن و پل خاجو رو میسازن. به نظر من اصلا این خیابون قابل مقایسه با ولیعصر تهران نیست. شما اصلا لذت قدم زدن توی این خیابون رو حس میکنید. شما سقف این خیابون رو ببینید، اصلا آسمون پیدا نیست. چه یه کافه مخفی زیر پل خاجو پیدا کردیم، یه جای خیلی دنج خوراکی. دو شیر سنگی در دو طرف پل وجود داره که حدود 4 قرن پیش ساخته شدن. این شیرهای سنگی به عنوان نماد محافظ این پل خاجو است که بر روی شیر یه سری حکاکی‌هایی داریم که مال ورزش‌های باستانی هست که البته به خاطر سالش اینا از بین رفتن و پشت شیر اسم حرف اول اسم سازنده این شیر حکاکی شد. بچه‌ها این پل خاجویی که میبینید اولین بار اصلا روی این رودخونه زاینده رود اصفهان در دوره تیموری اولین پل رو اینجا ساختن به اسم حسن بیک. بعد در دوره شاه عباس دوم میان این پل رو خراب میکنن و پل خاجو رو میسازن که این پل یه ویژگی بسیار منحصر به فردی که داره اینه که کاملا قرینه ساخته شده و با وسایلی که اون زمان داشتن وسایل دستساز این ویژگی واقعا منحصر به فرده که بیان این پل رو به صورت کاملا قرینه بر روی عرض همچین رودخونه‌ای بسازن که اگر از بالا و تصاویر هوایی ما نگاه کنیم مانند یک عقابیه که بالهاش رو کاملا باز کرده و در وسط این پل جایگاهی قرار داره که شاهان صفوی و خانواده هاشون برای تفریح و استراحت می اومدن اینجا و نقش و نگارهایی که در سقف می بینید بسیار منحصر به فرد و زیباست. دالان هایی که زیر این پل قرار داره و آب از زیر این پل رد میشه. طول این پل حدود 130 متره و 24 تا دهنه داره و روی 23 پایه ساخته شده، در واقع 23 ستون ساخته شده و من این طرف ارگ رو هم نشونتون بدم. اینها کاملا قرینه هستن، یعنی هر چیزی که این طرف پل هست اون طرف پل هم هست و این هم شیر سنگیه که اون طرف در موردش توضیح دادم براتون. یه چیز خیلی جالبی بهتون بگم، میگن بین این دو تا پل، بین این دو تا شیر سنگی که قرار میگیری به خاطر خاصیت الکترومغناطیسی که این دو تا شیر سنگی روبروی هم دارن شما یه سری امواج مغناطیسی رو جذب میکنی. همچنین توی شب برق چشمای این دو شیر سنگی پیداست. البته به خاطر اینکه خب مردم سوارش میشن بهش تکه میدن و باعث میشه که چربی و حالا سایر مواد روی اینها بشینه خیلی خیلی کم شده. یه چیز خیلی جالبی من بهتون بگم، مردم اصفهان مخصوصا حالا شبا میان زیر پل و یه چیز خیلی قصه خیلی باحالی که داریم اینه که زیر پل خاجو یارو واسطاده
مردم اصفهان به شادی میان زیر پل خواجو و اینجا حتی آهنگ میخونن، میرقصن. ویدیوشو من توی کپشن میذارم، ویدیویی که گرفتیم توی شب، و بسیار زیر این پل شادی میکنن. بریم ویدیوهای روی پل رو هم براتون بگیریم، روی پل رو هم نشونتون بدیم. بچه چیز جالب بهتون میگم، در اصفهان قدیم به این پل شیرازی هم میگفتن، چون که اونقدر حالا شهر گسترده نبوده، از روی این پل میرفتن به سمت جاده شیراز، برای همین پل شیرازی هم بهش میگه. و همونجوری که گفتم 130 متر طول داره و کاملا قرینه ساخته شده. بریم داخل دالوناش هم ببینیم. چقدر خنکه. یه چیز خیلی بدی که وجود داره، این مردمی هستن که روی یک آثار تاریخی شهر که نمادی از شهرشونه چه بلایی آوردن. بچه کاشیکاری از دوران صفویه روی این پل هست. بریم دالون‌های این طرف رو هم ببینیم. اصفهان به زاینده رودش زنده است. لطفاً آب زاینده رود رو نبندید. اینجا که میبینین یه کمی بلندتره، اینجا همون جاییه که بهتون گفتم برای تفریح شاه ساخته شده که دربش بسته است و ما نمیتونیم نشونتون بدیم، فقط از بیرون نشونتون دادیم. شاه میومده این طرف استراحت میکرده با نمایی از زاینده رود و این فضای مشبکی میبینیم که هوا در رفت آمد بوده و بسیار خنک بوده. یه خیابونی بعد از این پل هست، خیابان چهارباغ خواجوه که یکی از زیباترین خیابون‌های اصفهانه. درختایی توی این خیابون هست که من نمیدونم قدمت این درخت‌ها بیشتره یا قدمت درخت‌های ولیعصر تهران. شما اگه میدونین تو کامنت ها بهمون بگید. حتما میریم توی این خیابون در ادامه ویدیو و این خیابون زیبا رو هم نشونتون میدیم.
خیابان چهارباغ خواجو اینجا شروع میشه و یکی از زیباترین خیابون‌های اصفهانه. خیابان خواجو یکی از زیباترین خیابون‌های اصفهانه، چهارباغ خواجو، که سقف سبزی از درخت‌ها داره. واقعاً بذارید من برم وسطش. اصفهان انقدر گرم شده دیگه نخ توش دارن میکارن. شما اصلا لذت قدم زدن توی این خیابان رو حس میکنید. میشه هر ساعتی از شبانه روز توی این خیابان پیاده روی کرد یا دوچرخه سواری کرد و لذت برد. ممنونیم از زحمت کشایی که اینقدر اصفهان رو تمیز نگه میدارن. خدا قوت. صدا و سیمای اصفهان هم شبکه 5 اصفهان دقیقا اینجا قرار داره و استودیوهای خواجو اینجا قرار دارن و برنامه‌هایی که ضبط میشه از همینجا ضبط و پخشش انجام میشه. انتهای این خیابون ما میریم به سمت میدون امام که در ویدیوهای آینده حتما براتون از میدون امام و توضیحاتش ویدیو درست میکنیم و میذاریم. فقط لذت ببرید از این فضای زیبای چهارباغ خواجو. سردر رسیدم صدا و سیمای اصفهان رو هم نشونتون بدم. شما سقف این خیابون رو ببینید، اصلا آسمون پیدا نیست. از لابلای شاخ و برگ درخت‌ها باید ما آسمون رو نگاه کنیم. خیلی فوق‌العاده است. بچه‌ها حتما ما رو دنبال کنین، سابسکرایب کنین، توی کامنت ها هر جایی که دوست دارین ویدیو ازش گرفته بشه رو برامون بنویسید، به همون بگید چی کار کنیم، کجاها رو بیشتر نشونتون بدیم یا توضیحاتمون بیشتر راجع به چی باشه تا ما هم به خواست شما کیفیت ویدیوهامون رو بالاتر ببریم. به نظر من اصلا این خیابون قابل مقایسه با ولیعصر تهران نیست. یعنی شما اگر تهران رفته باشین حتما این رو میدونید و خیابون ولیعصر رو دیدید
و قطعا اگر مقایسه کنید این خیابون به مراتب زیباتر و بهتر از ولیعصر تهران. توی کامنت ها به همون بگید کدوم خیابون قشنگ‌تره. یه چیزی توی خیابون میخوام بهتون نشون بدم، اون هم هواپیمایی جمهوری اسلامی ایرانه، هما. و ببینید چه ساختمون زیبایی داره. این ساختمون ایران ای در اصفهانه، اون رو به معماری سنتی اصفهانی ساختن. فوق‌العاده است. بچه‌ها بیاین بریم یه کافه مخفی زیر پل خواجو. من نشونتون بدم اینجا خیلی دنج و زیباست، یعنی واقعا جاییه که شما میتونید بیاین اینجا و توی جای دنج استراحت کنید. توی این کافه باز یه جای مخفی تر داره که در ادامه ویدیو بهتون نشون میدم. اینجا شاهنشینش هست. با من بیا توی این دالون از این راه رو بریم تو. اینجا رو اسمشو گذاشتن سرای صفوی. سمت چپ اینجا قرار سورپرایز شی. بله، یه جای بسیار دنج آروم با یه پنجره بسیار خوشگل. اینجا فقط باید آرامش بگیری. بچه یه کافه مخفی زیر پل خواجو پیدا کردیم، یه جای خیلی دنج و خنک. شما پل خواجو ببینید، یک اولین دهنه پل خواجو کافه رو میتونید ببینید. خیلی جای دنجیه، شربت‌های سنتی داره که بسیار خنکه و میتونید صبحونه رو اینجا بزنید. ما اوملت سفارش دادیم. امیدوارم از این ویدیو بسیار لذت برده باشید. لایک یادتون نره، سابسکرایب کنید حتما و برامون کامنت بذارید که دوست دارین بیشتر کجاهای اصفهان رو ببینید و چه توضیحاتی راجع به اون بنای تاریخی یا خیابون یا هر جایی که دوست دارین داده بشه. و حتما ما رو دنبال کنید. ویدیوهای دیگه همون هم تو پیجمون میتونید ببینید. امیدوارم موفق باشین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.